بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم حاضر است که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 598 که عبارت از کوکین induce pulmonary complication می باشه خدمت مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان تقدیم نمایم. امیدوار هستم که مورد استفاده و قبولشان قرار گیرد. مسلکان عزیز و گرامی، السلام علیکم. مطالب تدریسی که از طریق این سایت خدمت شما تقدیم می گردد از منابع معتبر جهانی گرفته شده و ما از ایشان اظهار امتنان می کنیم و از شما خواهشمندیم که در تکثیر این مطالب در داخل افغانستان همراه ما همکاری نمایید. تاریخچه مریض بر ما اکاهه میکنه که یک جوان 20 ساله می باشه توسط امرجنسی مدیکال سرویس به امرجنسی روم آورده میشه همراه با تغییرات حالت شعوری. قرار اکای مادر مریض وقتی که از خواب بیدار میشه به زمین میافته و حالت شعوری خود را از دست میدهه. البته مادر مریض به امرجنسی مدیکال سرویس تلفن میکنه، مریض نزد شما به امرجنسی روم میارن. قرار نوت امرجنسی مدیکال سرویس مریض unresponsive بوده تنها به تنبؤات دردناک جواب میگوید. برای مریض در امرجنسی روم 2 دوز آف نارکان داده می شود که مریض موقتا بیدار گردیده و بعداً دوباره حالت خواب‌آلودگی پیدا می کند. از نقطه نظر فامیلی هیستوری و سرجیکال هیستوری کدام نقطه مثبت نزد مریض دیده نمیشه. در قسمت سوشال هیستوری مریض سیگرت و الکل استفاده نمی کنه اما از ماریجوانا استفاده می کنه. همچنان از کدام ادویه هم استفاده نمی کنه. از نقطه نظر ریویو اف سیستم با استثنای نقاطی که قبلا خدمت شما عرض کردم کدام نقطه مثبت دیگر نزد مریض دیده نمیشه. از نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن یک شخص جوان می باشه در حالت کوماتوس قرار می داشته باشه. وایتال ساین مریض تاکیپنیا، حرکات تنفسی مریض 20 در یک دقیقه می باشه. همچنان اکسیژن سچوریشن خون مریض همراه با نن ریبریدینگ ماسک 86% پایین می باشه. نقاط مثبت در فیزیکال اگزامینیشن مریض یک حالت غیر شعوری داره، ادقای مریض پین پوینت سلگش ریسپانس می داشته باشه. البته در قسمت قلبی تاکیکاردیا، در قسمت تنفسی بایلاترال کراکلز و اسکاترد ویز می داشته باشه. در معاینات عصبی البته مریض یک حالت غیر شعوری داشته همراه با تنبؤات دردناک اطراف خود به حرکت میاره. بقیه معاینات فیزیکی unremarkable می باشه. معاینات لابراتوری CBC مریض در حالت نرمال، BMP مریض در حالت نرمال به استثنایی که شکر خون مریض یک اندازه بلند 184 می باشه. ارتریال بلاد گاس مریض، نان ریبریدینگ ماسک، اسیدیمیا، رسپیراتوری اسیدوس و های گریدین هایپاکسیمیا می داشته باشه. چست اکسری مریض بایلاترال دیفیوز مولتی روبر الویولر انترستیشیال انفیلتریت می داشته باشه. الکتروکاردیوگرام مریض نورمال ساینس ریدم در تشخیص شما کمک نمی کنه. خلاصی مریض دوباره خدمت شما تقدیم میکنم. تشخیص تفریقی و اپروچتان به خاطرتان باشه. یک جوان 20 ساله می باشه، کدام پس مدیکال هیستوری نداره، مریض توسط امرجنسی مدیکال سرویس نزد شما میارن همراه با تغییرات حالت شعوری، استفراغات و دشوش های مریض دیفیوز بایلاترال الویولر انفیلتریت دیده میشه. ارتریال بلاد گاس مریض همراه با نان ریبریدینگ ماسک، اسیدیمیا، رسپیراتوری و متابولیک اسیدوس های گریدین هایپاکسیمیا می داشته باشه. اسسمنت و پلان دکتر جوان ما در امرجنسی روم تشخیصشان acute lung injury secondary to drug abuse cardiogenic pulmonary edema massive aspiration pneumonia به خاطر تغییرات حالت شعوری می باشه. پلان دکتر جوان ما با تشخیص acute respiratory distress syndrome مریض در امرجنسی روم انتوبیت میکنن، به میکانیکال ونتیلیتر کنیکت کرده مریض به مدیکال آی سی یو بستر میکنن. همچنان نزد مریض اتوان دریپ برای سدیشن شروع میکنن. سیروم ان یورین تاکس اسکرین به مریض میفرستن. همچنان 2D اکوکاردیوگرام نزد مریض صورت میگیره. کوینولون و افلاکس 400 میلی گرم همراه با وانکومایسین برای تداوی نمونیا نزد مریض شروع میکنن.
البته یورین فور استرپ ان لیژنولا انتیژن فرستاده میشه، نزد مریض HIV تست هم صورت میگیره. همچنان شکر خون مریض زیر کنترل میگیرن، به مریض تامین و فولیک اسید شروع میکنن. همچنان نزد مریض مگنیژیم فاسفیت و سیک هم فرستاده میشه. فولیک کاتتر برای انتیک و اوتپوت مریض داخل میگرده. نزد مریض دیلی ویت و همچنان دیپ وین ترومبوز پروفلاکسیس امرای هپارین 5000 یونیت سب کیو کیو 8 اور نزد مریض شروع میگرده. بعدها معاینات لابراتوری در نزد مریض تکرار میگرده. ارتریال بلاد گاز مریض همراه با CMV مود، رید آف 14، تایدال والیوم 500، پیپ آف 5 و 100% اکسیژن، هایپرکپنیک رسپیراتوری فیلر و های گریدین هایپاکسیمیا می داشته باشه. معاینات تاکس سکرین یورین کانابینوئید، کوکائین و اوپیوید پازیتیو می باشه. البته معاینات کلچر در نزد مریض نگاتیو می باشه. همچنان در نزد مریض HIV انتیبادی نگاتیو می باشه. البته اکوکاردیوگرام در نزد مریض صورت میگیره. اوورال لفت ونتریکولار فانکشن در حالت نرمال، همچنان اجکشن فرکشن در حدود 60% نرمال می باشه. مینیمال پریکاردیال افیوژن هم دیده میشه. روز بعدی مریض خود سلف اکستوبیت میکنه. چست اکسری نزد مریض تکرار میگرده، کاملا حالت نرمال به خود میگیره. البته باید به خاطر داشته باشین اگر چست اکسری مریض در یک مدت کوتاه با حالت نرمال برمیگرده، دلالت به فلوید اوورلود و یا کاردیوجنیک پولمونری اودما میکنه. البته بعدها وضع مریض بهبود حاصل میکنه. مریض رخصت میکنن همراه با 5 روز کورس انتیبیوتیک اولاکس. البته مریض به دراگ ریهاب پروگرام معرفی میکنن از اوت پیشن. مروارید هایی را که دکتر جوان ما درباره کوکائین اندیوس پولمونری انجری بر ما جمع آوری کرده قرار زائل می باشه. اختلاطات ریوی که متعاقب استفاده از کوکائین پیدا میشه قرار زائل می باشه. acute lung injury متعاقب انشاق عمیق و مکرر کوکائین باعث تشوشات وظیفوی در ماکروفاژ ها گردیده، باعث ترسبات کربن پیگمنت در شش ها می گرده که باعث اعراض و علائم تنفسی در نزد مریضا گردیده. اگر در نزد از این مریضا کت اسکن صورت بگیره، دیفیوز بایلاترال ریتیکولار اوپاسیتی دیده شده میتونه. دوم کرک لنگ و کوکائین اندیوس ایزنوفیلیک لنگ دیزیز. البته باید به خاطر داشته باشین متعاقب انشاق فری بیس کوکائین مریضا میتونه همراه با تبهای بلند، هماپتیسیس و هایپاکسیمیک رسپیراتوری فیلر نزد شما مراجعه کنه. اگر نزد از این مریضا کت اسکن چه صورت میگیره، دیفیوز بایلاترال مولتی لوبر انترستیشال الویولار انفیلتریت دیده شده میتونه. در بایوپسی ششهای از این مریضا دیفیوز الویولار دمیج، الویولار هموریج و همچنان مریضایی که ایزنوفیلیک لنگ اینجوری می داشته باشند میتونه که الویولار انفیلتریت و ایزنوفیلیا هم دیده شود. در خون مریضایی که اکیوت ایزنوفیلیک نمونیا می داشته باشند up to 40% ایزنوفیلیا دیده شده میتونه. اختلاطات ریوی دیگه‌ای که در نزد مریضای کوکائین ابیوز دیده شده میتونه عبارت از پولمونری هایپرتنشن می باشه. میکانیزم پولمونری هایپرتنشن به درستی معلوم نبوده، شاید ناشی از بلند رفتن اندوتیلین 1 که یک پولمونری وازوکانستریکتر شدید می باشه شاید گرده. اختلاطات دیگه عبارت از پولمونری اودما که میتونه به شکل کاردیوجنیک و نان کاردیوجنیک باشه. در اتوپسی مریضایی که متعاقب کوکائین یوز حیات خود از دست دادن 80 تا 85% پولمونری اودما را نشان میدن. هماپتیسیس و پولمونری هموریج در 5 تا 26% کوکائین ابیوز دیده شده میتونه. میکانیزم پولمونری هموریج شاید برانکیال موکوزا رپچر و یا الویولار کپیلری انجری باشه. بالاخره اختلاطات ریوی دیگه عبارت از بارو تراما می باشه که میتونه به شکل نوموتورکس و نومومیدیستینوم در مریضایی که کوکائین سنور میکنن یا انشاق میکنن باعث گرده.
همچنان تاثیرات دیگه کوکائین بالای ششها عبارت از سویر برانکو اسپازم، مخصوصا در نزد مریضایی که سابقه برانکیال ازما می داشته باشند. کوکائین ابیوز باعث اگزازربیشن برانکیال ازما می گرده. اختلاطات دیگه کوکائین بالای ششها small airway disease یا برانکیولیتس اوبلیترانت organizing pneumonia و یا بوب می باشه. همچنان کوکائین بالای ششها میتونه که interstitial lung disease هم وارد کنه. البته باید به خاطر داشته باشین کوکائین و ماروانا کارسینوجنیک افکت بالای ششها می داشته باشه. معاینات لابراتوری که به مریضای drug induced lung injury توصیه میشه شامل CBC differential blood culture و همچنان level of drug می باشه که شامل یورین و بلاد تاکس سکرین می باشه. همچنان در نزد مریضا پولس آکسیمتری، ارتریال بلاد گاز، پلازما دی دایمر، پولمونری فانکشن تست، چست اکسری و CT و HRCT توصیه می گرده. همچنان در تشخیص مریضای کوکائین اندیوس لانگ انجوری برانکاسکوپی و برانکیال الویولار لواجس برای تشخیص انفکشن ایزنوفیلیک لانگ انجوری و پولمونری هموریج کمک میکنه. منیجمنت و تداوی مریضای کوکائین اندیوس لانگ انجوری معمولا سپورتیف کیر می باشه، یعنی مینتینینگ اکسیژنیشن، برانکودایلیتر و همچنان در بعض واقعات استفاده از انتیبیوتیک، کنسرواتیو فلوید منیجمنت و در واقعاتی که مریضا ایزنوفیلیک اکیوت لانگ انجوری می داشته باشند از گلوکوکورتیکوید تراپی هم استفاده می گرده. البته در ختم از این کیس کوتاه و دلچسب از تمام مسلکان در داخل افغانستان که این کیس ها را امرای ما تعقیب می کنند اظهار امتنان و تشکر می کنیم. باید خاطر نشان کنیم که در این کیس ها یک تعداد زیاد نقاط تدریسی و مرواریدهای در قسمت هیستری فیزیکال اگزامینیشن، معاینات لابراتوری، اکسری و تشخیص تفریقی و تداوی مریضا وجود داره که البته با استفاده از این نقاط شما میتونین حیات یک تعداد زیاد مریضای مردم شریف افغانستان نجات بدین. بناهن شریک ساختن این کیس ها بین تمام پروفشنال طبی اجر عظیم داشته و جیبه هر افغان شریف می باشه. البته یک نکته دیگر هم خدمت شما عرض می کنم که ما این کیس ها را در یک مدت بسیار کم به سرعت زیاد می خواهیم ثبت کنیم و همچنان داخل اینترنت بسازیم. بناهن یک سلسله اشتباهات تکنیکی، ترجموی، افادوی و اسپیلینگ در اینجا وجود داره. ما یقینی کامل داریم با بزرگواری که دارین این اشتباهات ما را عفو میکنه. همچنان باید خدمت شما عرض کنم برای بهبود این پروگرام تعلیمی و عامل منفعه ما به نظریات، همکاری، پیشنهادات شما ضرورت داریم. لطفاً امرای محترم دکتر سب ناصر اوریا که مسئول و مرتب وبسایت و فیسبوک دکترز فار افغانستان می باشه از طریق ایمیلشان nasir@yahoo.com تماس حاصل کنید. تا کیس های بعدی خداوند یار و مددگار شما. السلام علیکم.